اگر بخوای یه نفر رو تو فقر نگه داری بدون اینکه طرف بفهمه تو فقره و فکر کنه که همه چی اوکیه و همه کاراشو داره درست انجام میده، تو چی کار میکردی که تو اون وضعیت بمونه؟ این سوال یه بحث بسیار عمیق و استراتژیک رو باز میکنه که کاملا توی تاریخ، سیاست و اقتصاد استفاده شده. اگه بخوای یه نفر رو توی فقر نگه داری بدون اینکه بفهمه فقیره، فکر کنه که زندگیش عادیه، باید چند تا کار کلیدی انجام بدی. بهش یاد بده که فقر یه چیز طبیعیه و راه دیگه ای وجود نداره. از بچگی بهش بگو پول چرک کف دسته. بهش القا کن که پول داشتن باعث بدبختی و مشکلات میشه. هر کی پول داره رو بهش نشون بده و بگو که یا دزده یا یه روز بدبخت میشه. بهش یاد بده که آدمای معمولی هیچ وقت موفق نمیشن. فقط یه سری افراد خاص میتونن. یه سیستم آموزشی درست کن که هیچ وقت بهش یاد نده چه جوری پول در بیاره. فقط یادش بده چه جوری یه کارمند بشه. بهش بگو که موفقیت نیاز به شانس داره، نه مهارت. موفقیت رو به اتفاقات تصادفی و بخت و اقبال ربط بده، نه به تلاش و یادگیری. آدمای موفق رو طوری نشون بده که انگار از اول ثروتمند بودن، نه اینکه خودشون ساختنش. بهش بگو که باید منتظر یه فرصت باشه، نه اینکه خودش فرصت بسازه. بهش بگو که اگر هنوز موفق نشده حتما قسمتش نبوده. براش الگوهای اشتباه بساز که ذهنش توی حباب بمونه. بهش بگو که آدم موفق یعنی کسی که یه شغل دولتی داشته باشه و حقوق ثابت بگیره. هر روز با فیلم ها، اخبار و تبلیغات یه زندگی معمولی رو بهش نشون بده که انگار سقف آرزوهاشه. بهش نشون بده که آدمای دور و برش همشون توی یه سطح متوسط یا فقیرن تا فکر کنه این چیز طبیعیه. هر روز توی اخبار نشون بده که اوضاع اقتصادی دنیا خرابه، که باور کنه مشکل از خودشه نه از سیستم. وقت و انرژیشو بد زد که فرصت نکنه یاد بگیره یا پیشرفت کنه. بدوست. کاری کن که همیشه توی یه سیکل روزمرگی باشه. صبح تا شب کار کنه. سایکل. شب خسته بخوابه. فردا دوباره همین. براش سرگرمی‌های بی پایان بساز که هیچ وقت به فکر تغییر نیفته. برنامه‌های تلویزیونی، سریال‌های آبکی، سوشال مدیای بی ارزش. بهش یاد بده که بعد از یه روز سخت به جای یادگیری یه چیز جدید بره وقتشو تو تفریحات مفتبر تلف کنه. کاری کن که فکر کنه یاد گرفتن و خوندن درباره پول و اقتصاد کار آدمای پولدار، نه آدمای معمولی. من به خودت من معمولی تنی. هیچ وقت آزاد نشه. وام‌هایی درست کن که برای یه چیز بی ارزش بدهی سنگین بشه. مثلا وام گوشی موبایل، وام خرید مبل، وام خرید لباس. بهش بگو که بدون قسط وام نمیشه زندگی کرد. حقوقش رو کم بده ولی اجاره و هزینه ها رو زیاد کن که همیشه مجبور باشه کار کنه تا فقط زنده بمونه. هر وقت یه مقدار پول جمع کرد یه روش جدید براش درست کن که اون پول خرج بشه. یه چیز جدید تو بازار بیار که فکر کنه بدون نمیشه. چشم. بهش یه دشمن فرضی بده که همیشه درگیر باشه، به جای اینکه روی موفقیت خودش تمرکز کنه همیشه دنبال مقصر باشه.